کوچه مندوی چقدر فرصتی است. کوچه نامدار مندوی شهر کابل فکر میکنم همی است که سرای یا مارکت های خیلی قدیمی در می کوچه موقعیت داره، طرف راست و چپ. خصوصا سرای حبیب الله سرای نامدار است، سرای احمدشاهی سرای نامدار است که در این کوچه موقعیت داره و در قسمت آخر هم پشتنه بانک، پل باغمی، سپینزر هتل اونو جای موقعیت داره. میریم صرف همراه یکی دو نفر صحبت میکنیم، پس از اون به ادامه گزارش خود ادامه میتیم. سلام بر شما. شما صدا کردین سرمانی؟ نه هدایت اینی بشر گفتم، اینی گفتم بگید هدایت. شما گپ نمیزنین، یک کس دیگر معرفی میکنین؟ اگر گپ شما گپ میزنین؟ عمو هدایت؟ شما سن؟ سلام بر شما. تشکر. شما چیکار هستین؟ ما یک دکاندار هستم اینجا. دکانایتون خوب قرنطینه است؟ بله. کار خوب است بد؟ والا باید سب کار خوب است، با حساب ساعت منصاف خوب است، مگر مسائل مجبوریت مردم باید درک کنن. نه ما مجبور هستیم کرایه دکان داریم. اما یک چیز متوجه باشین، دکاندارای کسایی که دکان داره در مندوی نام خدا او قدر اقتصادشان خوب است که حداقل یک ماه دو ماه در خانه باشن. والا اقتصاد خوب. کرایه دکانتان چند است؟ فکر کنم ماهانه 30000 40000 افغانی است. فکر بکن ماه 40000 افغانی یک کسی که کرا میته حداقل 30000 افغانی دیگه بکاپ یا ذخیره نداره در خانه که یک ماه دو ماهش تیر شود. ذخیره تمام مال داره، پیسه خو نداره. یعنی امی 30000 افغانی ندارن؟ نه فعلا گفتم ماه 40000 یا 30000 کرا بته 30000 ندارن اینا. استاد مسئله تجارت در فعلا در شهر کابل به این رقم مسئله اوگرایی است. هر دکاندار چیزی که واحد میگن دوشنبه و پنجشنبه حسابش دستشویی میشه و دیگه پیسه باقی مونده. اما قرار بود که یک هفته دو هفته دکاندار استفاده کرد پیسه خود ولی خرج هر فامیل بکنه حساب کنه روزانه از 1000 افغانی بالاتر میشه. ما شمایی که در کابل زندگی کردیم ما تمام گپ در گردن دولت مندازیم. درست است؟ کسایی که دست فروش هستند تمام سرمایه‌شان 3-4000 افغانی است. مثلا کراچیوان از رو 200 300 پیدا میکنه، او بیچاره خب واقعا نمیتونه که ذخیره بکنه حق یک ماه دو ماه کنه. یک دکانداری که ماهی 34000 کرا میته حداقل 30000 هیچ امکان نداره که اینا ذخیره نداشته باشن. کسی که در روی سرک کار میکنه آخرا اونم قدر مسئولیت از او کمتر است. فکر کن اونم قدر داد ستودش کمتر است. مثلا هر دکانداری از هر نگاه در هر جای معامله داره، تجارت داره و از یک نفر نیست. مثلا مگه دکان ما بس شاید 100 نفر که سر ما فشار بده که پیسه ما رفته. ما مشکل مال مخالف خود توانی خود نداریم. تمام تجارت دکاندار سر ما یک فشار. تا جایی که ما خبر داریم کسایی که اوگرایی دارن پنجشنبه در پنجشنبه می آمد ازشون اوگرایی میگرفت، پیسه میگرفت. اونام گفتن فعلا معاف هستین تا زمانی که موضوع قرنطین یک طرفه نشه. حتی بیشتر مارکت ها را ما دیدیم که کرایه را تا زمان ختم قرنطین گفتن ما بخشیدیم. کی گفت؟ یک تعدادش ما خبر داریم. شو خبر داریم ما خود خبر. اینجا نیست ها؟ هیچ موقعیت اینجا نیست. اگه شما دارید شما در ما بگوید. یکی از سوالای ما را از حکومت همی بوده که بالاخره یک کار بکنن تمام کسایی که دکان داره مارکت داره کرایه تا زمان قرنطین کاز باید ببخشه بر دکاندار. این کار که خب اولا خودمون نمیمه. ما خلاص مجبوری آمدیم از بیکاری آمدیم چی کنیم؟ چاره نیست. 5-6 نفر نداره رو داریم خرج ما روزانه 7000 2000 تومان مصرف هر فامیل ما. و چی کنیم برای پیسه؟ خودتون فکر کنید. خودتون مثلا وظیفه نباشه در خانه باشی. واقعا پیسه رو چی میکنی خودت؟ برای ما گفتن در خانه بشینین ما ماش تا نمیدیم. خب شما را ماش میده. وقتی ما را ماش نده چی کنیم؟ شما را که ماش نده باز کار درست نیست. خب اگر از شما کرایه بخواین واقعا که اینجا جای سخت است. این مشکل خیلی رقم نمیشه که مثلا نفر قرنطینه روز هر فامیل حلش باید پیدا کنه. راه حلش باید پیدا کنه. فکر کنید تمام دکاندارای من دایر لیست بگیره یادداشت بگیره بیاد شما چی رقم میکنید؟ یک ویترین شیشه‌ای برای خود جور کنن استفاده کنن اگر کار میکنن مشکل خو نیست این کار. بر دکاندار مثلا مسئله صحت خود انسان مهم است نه فقط متوجه خود صحت خود حفظ کنه هر کاری که میتونه باید بکنه استفاده. یک گپ بین بگوین صادقانه حکومت وقت قرنطین کرده به خاطر فایده حکومت است یا فایده مردم است؟ ما تا جایی که فکر میکنم با فایده اردوشان است. به خاطر که خود این نیروهای امنیتی ما پلیس ما به خاطر امی حفظ جان مهم اول امیز برای خود ملت در همه چیز که متوجه صحت خود انسان مهم است. وقتی که صحت در مقابلش هم خود غذای ضرورت خود روزمره انسان هم مهم است. اینو باید دولت یک چیز دولت برای مردم همکاری کنه چیزی مردم هم برای دولت همکاری کنه. ولی خود نمیشه که یک طرف یک نواخت مثلا ما را در خانه تو در خانه بشی. یک قسم نمیشه بگیم که یک چیز حکومت با مردم کمک کنه یک چیز مردم با حکومت کمک کنه. میشه بگیم که یک چیز حکومت متوجه صحت مردم باشه یک چیز مردم هم متوجه صحت خود باشه. تمام مردم فکر کل حال الحمدلله مسلمان هستیم.
ما و شما کل ما عقیده داریم که هر درد و مرض صرف از تا رضای خداوند نباشه به سر انسان نمیاد و چیزی که مسئولیت خود انسانی که وجود انسان پیش انسان امانت بود از وجود خودم حمایت کنه حفاظت کنه چیزی که حفاظت بود مثلا دستکش است ماکس است چیزی که دکتری صحیح برای ما گفتم از استفاده کردیم مگر میدونیم ما مشکلات اقتصادی داریم مشکلات اقتصادی ما را خودمون چی کنیم فکر کنیم تشکر. فکر میکنم تمام گپا گفته شد. خدا من خیر زنده باشین. لطف کردین. خب این طرف هم کوچه مندوی است. چی کنم وقتی بدون مایک گپ بزنی با ما چی؟ من درکتان میکنم. کوچه که به طرف پل باغ عمومی رفته. د مرحوم فیض محمد ناصری سرای. ناگفته نمانه کابل، مندوی، مارکت، فروشگاه، بازارات تمامش با امور رفت آمد و گیر و بار مردم زیبا معلوم میشه. و مارکت سمساری باور دارم تعداد زیادتان آمدین از اینجا وسایل آرایش برای خانم‌ها خریداری کردین. همچنان سرای مرحوم حاجی سید حبیب الله لوگری. سرای نامدار است. قرطاسیه به گونه عمده فروخته میشه. وسایل سپورت به گونه عمده در سرای حبیب الله فروخته میشه. همچنان وسایل زینتی، گل فروشی و بعضی وسایل دیگه به گونه عمده اینجا فروخته میشه. و هموطنان سک مادهی بخشا دکان داشتن که دکانهای از اونها همچنان بسته است. دکانهای بزازی یا تکه فروشی. بیشتر خانوادهایی که محفل عروسی می داشتن حتما می آمدن لباس عروسی یا تکه برای عروس، برای نزدیکان عروس، برای مادر عروس، برای مادر شاه، بیشتر لباس زنانه از این دکانهای هموطنان سک ما خریداری میکردن. و اینجا یکی از مارکت هایی که نامش بالا است، نامش معلوم نمیشه، سرای ظاهرشاهی. اینجا لباس های زنانه بسیار به فروش میرسه. بیشتر لباس عروس از اینجا، لباس های تیار بر عروس، لباس نکاح، شیرینیخوری و یا عروسی در دکانایی که داخل سرای ظاهرشاهی است اینجا به فروش میرسه و خانواده ها از اینجا خریداری میکردن. معذرت ماسک هستید نمیتونم درست گپ بزنم. قرنطین و ویروس هر ما کم کم تاثیر کرده. و آمریت حوزه اول هم همین طرف هست، مگر ما تصویر نمیگیریم به خاطر که ما اجازه نداریم از اماکن پلیس یا دولتی داشته باشیم تصویر. شما سرایوان هستین کاکا؟ سلام علیکم. سلام علیکم. چطور هستین؟ خوب هستین؟ صحت خوبه. شما به خاطر کرونا آمادگی گرفتین؟ بله ها. چی آمادگی گرفتین؟ ما میاره دستکش در جیبم از تو را گیریدم این پوز خود. اگر این پوزتان بند؟ بند. چند سال از اینجا سرایوان هستی؟ تخمین 15-16 سال. این سرای چی نام داره؟ سرای به نام مدینه مارکت. مدینه مارکت. در این سرای چی چیزا به فروش میرسه؟ کلش چیز است، پیرانای اشتکانه عروسی. دکاندارا خو نمیاین؟ نه کلش بند است. ما هم دقیقه آوردم برآمدم. خسته کنه چقدر دکاندارا می باشه هر روزه؟ بیخی دقیقه. مگر مال بیخی تنها ماندی. والا. خدا هیچ خانه را به نفر نکنه. بله. زنده باشید. تشکر. عمریت حوزه اول است، اما ما تصویرش نمیتونیم بگیریم. تعمیر
آمریت حوزه اول هم از امو قدیمات تا امروز باقی مانده. اینجا خیام مارکت. این هم یکی از مارکت های نامدار کوچه مندوی است. بیشتر لباس و لوازم آرایشی برای خانم‌ها به فروش میرسه و دو طرف شام دکان‌های هموطنان سک ما است. و بالاخره نزدیک شدیم به پل باغ عمومی، لیسه عایشه دورانی. دعا کنین موضوع قرنطین بخیر حل شود، مردم دوباره برگردن به کاربار و وظیفه خود، به خاطر که شهر زیبا نیست، صرف آسمان کابل زیبا شده ای چند روز، به خاطر که آلودگی هوا از بین رفته، هوا آلوده نیست، رنگ اصلی آسمان کابل به درستی دیده میشه. و با ختم شدن قرنطین در کابل و بخشای دیگه افغانستان امید میبریم که موضوع صلح همچنان به وجود بیاید و هر کسی که مخالف است در افغانستان از هر جناحی که هستند با هم جور بیاین، صلح بیاید، صلح تامین شود و مردم از هر ولایتی که داخل کابل آمدن، داخل شهر آمدن، از دی و قریه پس برن به جای مکان خود به کشاورزی و دهقانی و کارایی که دارن دوباره مشغول شوند، شهرها هم یک اندازه راحت شود، فرصتی شود تا چهره اصلی هر بخش افغانستان به گونه درست دیده شود و در هر بخش افغانستان هر کسی که میخواه بره مثل ما و رکسا که ما خیلی دوست داریم که بخش افغانستان تصویر بسازیم برای کسانی که خارج از افغانستان هستن، برای یک روز هم کشور خود ندیدن و کسانی که اصلا از افغانستان نیستن، از کشورهای دیگه هستن، اونا ببینن که ما چگونه کشور داریم، چه آبشارهایی داریم، چه کوههای سر به فلک داریم، چه دشتهای بی سر و پای داریم. مگر به خاطر جنگ بیگانه ها نتونستیم کشور خود را درست ببینیم، کشور خود را درست معرفی بکنیم و از بخش‌های مختلف کشور خود دیدن بکنیم و لذت ببریم. این آرزو را در زندگی ما تجربه بکنیم و به این امید و آرمان همیشگی خود برسیم. باز اگر مرگ آمد، مرگم با تمام شور و شوق میپذیریم. یک دنیا تشکر از شما عزیزانی که تا این لحظه بیننده گزارش ما بودین. یک دنیا تشکر از کامنت های مقبولتان که همیشه می داشته باشین. حتی کامنت های منفی انتقادی که است واقعا عالی است، اما انتقادم یک گونه از خود داره، یک روش از خود داره و یا واژه های مناسب وجود داره به خاطر از اینکه چطور میتونیم انتقاد بکنیم. اگر قهرتان می به خاطر یک موضوع، لطفاً یک کمک ما تلاش میکنم به خاطر یک موضوعی که تا قهر شما می پیش از اینکه قهر شما بیه و به دست نشر بسپاریم یا امو کارم انجام بدم، امو سوال بپرسم، من البته امو رو میسنجم، بعد از او من سوال میپرسم. شما یک تعداد دوستا او رو نمیسنجن، باز زود میرن کامنت میکنن، حتی دشنام میتن، توهین میکنن. زمانی که دوباره پس به فکر میان یا من دوباره کامنت شون جواب میتم یا دوباره پس مسیج شون جواب میتم، باز می او من نفهمیده بودم، دوباره دلیت میکنن. تشکر از شما که تا اینجا با ما بودین. وقتتون خوش. خداحافظ. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بدین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین، اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین، اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین، پس ما را سابسکرایب بکنین.